سلام، خوش آمدید به این بخش خبری از رادیو فردا. من سپیده بهکام هستم. جدال لفظی محمد جواد ظریف و عادل جبیر. جبیر میگوید ایران با گروه‌های شبه نظامی و موشک به عربستان حمله کرده. ظریف میگوید کنسولگری عربستان به کشتارگاه تبدیل شده. پنتاگون درمان گروهی از آسیب دیدگان حمله موشکی ایران به پایگاه عین الاسد را تایید کرد. و زمین لرزه پرقدرت جمعه شب در شرق ترکیه دست کم 20 کشته و بیش از 1000 زخمی بر جای گذاشت. محمد جواد ظریف و عادل جبیر دیپلمات‌های ارشد ایران و عربستان حکومت‌های یکدیگر را به رفتارهای غیر عادی متهم کردند. عادل جبیر وزیر مشاور در امور خارجی عربستان گفته است ایران با گروه‌های شبه نظامی و موشک به عربستان حمله کرده و باید به این اقدام‌ها پایان دهد. محمد جواد ظریف وزیر خارجه ایران نیز با اشاره به قتل جمال خاشقجی روزنامه‌نگار منتقد حکومت عربستان در استانبول در صفحه توییترش نوشت که کنسولگری عربستان به کشتارگاه تبدیل شده. پیش از این تنش لفظی فیصل بن فرهان وزیر خارجه عربستان با انتقاد از رفتار منطقه‌ای ایران گفته بود ریاض آماده گفتگو با تهران است و وزیر خارجه ایران هم در توییتی از این موضوع استقبال کرده بود. جاناتان هافمن سخنگوی وزارت دفاع آمریکا پنتاگون روز جمعه از بازگشت به خدمت نیمی از 34 سرباز آسیب دیده در پی حمله موشک ایران به پایگاه عین الاسد در عراق خبر داد. 16 نفر از نیروهایی که تشخیص پزشکی درباره آنها آسیب دیدگی مغزی بود در عراق درمان شدند و پیشتر به محل خدمتشان برگشتند. پنتاگون انتقال 18 تن از نظامیان آسیب دیده به آلمان و کویت و بازگشت 8 تن دیگر به آمریکا برای درمان را تایید کرده است. احمد وحیدی از فرماندهان سپاه پاسداران روز پنجشنبه بدون ارائه سندی مدعی شد 70 نفر در حمله ایران به پایگاه عین الاسد کشته و 200 نفر دیگر مجروح شدند. آمریکا میگوید فقط شماری از نیروهایش آسیب مغزی دیدند. حمله موشکی ایران در واکنش به کشته شدن قاسم سلیمانی فرمانده نیروی قدس سپاه پاسداران از سوی آمریکا انجام شد. قاسم سلیمانی در فهرست تروریستی آمریکا بود. زمین‌لرزه پرقدرت جمعه شب در شرق ترکیه دست کم 20 کشته و بیش از 1000 زخمی بر جا گذاشت. قدرت این زمین‌لرزه 6.9 درجه بود و در عمق 10 کیلومتری زمین روی داد. وزارت کشور ترکیه زمین لرزه را جدی توصیف و کشته های آن را بیشتر در دو استان الازیغ و مالاتیا ذکر کرده است. عملیات امداد در مناطق زلزله زده شامگاه جمعه آغاز شد و تا کنون چند نفر از زیر آوار بیرون کشیده شدند. از میزان خسارت های این زمین لرزه تا کنون گزارشی منتشر نشده، اما تصاویر منتشر شده حاکی از تخریب منازل مسکونی در مناطق زلزله زده است. تا بامداد شنبه ده‌ها پس لرزه در مناطق زلزله زده گزارش شده. زمین لرزه در مناطقی از عراق و سوریه و در شهرهایی از آذربایجان غربی در ایران هم احساس شده. شمار جانباختگان ابتلا به ویروس کرونا در چین به 41 تن افزایش یافت. تا کنون بیش از 1300 مورد ابتلا به این ویروس در کشورهای مختلف گزارش شده. منشأ شیوع این ویروس شهر ووهان در مرکز چین با 11 میلیون نفر جمعیت اعلام شده است. ابتلا به ویروس کرونا از جمله باعث تب، سرفه و تنگی نفس می شود. خبرهای بیشتر رو لطفاً در وبسایت ما به نشانی radiofarda.com پیگیری بکنید یا در کانال تلگرام ما telegram.me/radiofarda. از همراهیتون سپاسگزارم.